اسماعیل هنیه، رئیس دفتر سیاسی حماس، در حالی که برای شرکت در مراسم تحلیف رئیس جمهور ایران به تهران سفر کرده بود، در ساختمانی در شمال پایتخت به شهادت رسید. ایران گفته که از اسرائیل انتقام سختی خواهد گرفت. بنیامین نتانیاهو، نخست وزیر اسرائیل، در یک سخنرانی تلویزیونی گفته که کشورش ضربات سنگینی به نیروهای نیابتی ایران زده و حالا هم آماده هر سناریو به برنامه‌ایه. گزارش‌هایی که در رسانه‌های داخل ایران منتشر شده حاکی از اونه که ممکنه یک پهپاد انتحاری با یک موشک هدایت شونده دقیق که از فاصله نزدیک شلیک شده هنیه رو هدف گرفته باشه. در رسانه‌های ایران همچنین این نظریه هم مطرح شد که ممکنه نرم افزار جاسوسی روی گوشی تلفن همراه او نصب شده باشه که امکان ردیابی مکان او و در نهایت کشتن او رو فراهم کرده. در حالی که نحوه کشته شدن اسماعیل هنیه در تهران هنوز مبهمه، خبرگزاری فارس وابسته به سپاه گزارش نیویورک تایمز رو درباره چگونگی کشته شدن هنیه با یک بمب در محل اقامتش رو دروغ پردازی خواند و گفت هنیه با اصابت یک پرتابه کشته شده و نقش اسرائیل در این حمله انکارپذیره. نیویورک تایمز گزارش داده بود یک دستگاه انفجاری ماه‌ها پیش از سفر این رهبر ارشد حماس به تهران قاچاق شده بود و از حدود 2 ماه پیش نیز در محل اقامت اسماعیل هنیه کار گذاشته شده بود. این بمب در حالی که هنیه بعد از حضور در مراسم تحلیف مسعود پزشکیان به محل اقامت خود بازگشته بود، از راه دور منفجر شد و علاوه بر هنیه یک محافظ او را نیز کشت. به گفته رسانه‌های خارجی، تصویری که از این ساختمان منتشر شده نشون میده این انفجار که ساختمان را لرزاند و تعدادی از پنجره‌ها رو هم شکست، باعث فروپاشی بخشی از دیوار خارجی ساختمان محل اقامت هنیه شد. به گفته 2 مقام جمهوری اسلامی که عضو سپاه پاسداران و در جریان حادثه بودند، خرابی ایجاد شده در ساختمان کاملا مشهوده. اما این تخریب در عکسی که از این ساختمان که نسخه از اون در اختیار روزنامه نیویورک تایمز قرار گرفته کاملا مشخصه. این انفجار در حالی اتفاق افتاد که تهران به دلیل میزبانی مراسم تحلیف مسعود پزشکیان و حضور مقامات ارشد دولتی، فرماندهان نظامی و شخصیت‌های برجسته از 86 کشور برای این مراسم تحت تدابیر امنیتی شدید بود. به گفته 3 مقام جمهوری اسلامی، انجام چنین عملیاتی در تهران یک شکست فاجعه آمیز از نظر اطلاعاتی و امنیتی برای تهران و رخدادی شرم‌آور برای سپاه پاسدارانه که از این مجموعه برای میزبانی از مقام‌های برجسته و نیازمند به محافظت شدید بهره می‌برد. بر اساس گزارش نیویورک تایمز، این انفجار حدود ساعت 2 بامداد به وقت محلی رخ داد. پرسنل پزشکی مستقر در مجموعه بلافاصله پس از وقوع انفجار به اتاق او رفتند و پس از معاینه هنیه مرگ فوری او را تایید کردند. تلاش‌ها برای احیای محافظ هنیه نیز بی‌نتیجه موند و او هم کشته شد. 4 ساعت پس از وقوع انفجار، سپاه پاسداران بیانیه‌ای صادر کرد و تایید کرد که هنیه کشته شده. 3 مقام ایرانی گفتند که آیت الله خامنه‌ای ساعت 7 صبح اعضای شورای عالی امنیت ملی ایران رو به مقر خود احضار کرد و دستور حملات تلافی جویانه علیه اسرائیل رو صادر کرد. با اینکه اسرائیل به طور علنی مسئولیت این اقدام رو بر عهده نگرفته، اما مقام‌های جمهوری اسلامی و حماس روز چهارشنبه اعلام کردند که اسرائیل مسئول تروره. به نوشته نیویورک تایمز، ارزیابی چند مقام آمریکایی که نخواستن اسمشون فاش بشه هم همین بوده. نیویورک تایمز با استناد به گفته‌های 5 مقام خاورمیانه‌ای نوشته که مقام‌های اطلاعاتی اسرائیل بلافاصله پس از وقوع عملیات جزئیات اون رو به ایالات متحده و دیگر دولت‌های غربی اطلاع دادند.
این در حالیه که روز چهارشنبه وزیر امور خارجه ایالات متحده گفت که ایالات متحده هیچ پیش اطلاعاتی درباره این عملیات دریافت نکرده بود و عملاً از این عملیات خبر نداشته. نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل در نامه‌ای به دبیر کل این سازمان ترور اسماعیل هنیه در تهران رو به اسرائیل نسبت داد و تأکید کرد که جمهوری اسلامی برای پاسخ قاطع و فوری به این حمله در استفاده از حق ذاتی برای دفاع از خود بر اساس بند 51 منشور سازمان ملل تردید نخواهد کرد. جمهوری اسلامی پیشتر نیز قبل از حمله موشکی و پهپادی به اسرائیل در 25 فروردین 1403 در واکنش به کشته شدن چند فرمانده سپاه قدس در دمشق به دست اسرائیل به همین بند منشور ملل متحد استناد کرده بود. نمایندگی جمهوری اسلامی در سازمان ملل با بیان اینکه این اقدام بدون مجوز و حمایت اطلاعاتی ایالات متحده امکان پذیر نبود، نوشته مسئولیت آمریکا به عنوان حامی استراتژیک و اصلی حکومت اسرائیل در منطقه نباید در این جنایت نادیده گرفته شود. ناظران میگویند تاکید جمهوری اسلامی بر ماده 51 منشور سازمان ملل و تاکید بر اینکه تهران از حق خود برای دفاع مشروع برای پاسخ به اسرائیل استفاده می‌کند میتونه به معنای تصمیم ایران برای حمله نظامی این کشور به اسرائیل باشه. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه پاسداران نوشت هنیه در اقامتگاهی در شمال تهران مستقر بود و با پرتابه‌ای از هوا هدف قرار گرفت. اما نیویورک تایمز، CNN و آکسیوس به نقل از منابع مطلع گزارش دادند هنیه بر اثر انفجار بمب کشته شده است. علی خامنه‌ای گفت اسرائیل با ترور هنیه زمینه مجازات سختی رو برای خود فراهم کرد و نیویورک تایمز گزارش داد خامنه‌ای دستور داده به تلافی کشته شدن هنیه اسرائیل مستقیما هدف قرار گیرد. آکسیوس گزارش داد دولت بایدن بر این باور است که جمهوری اسلامی قصد حمله به اسرائیل رو دارد و این حمله به لحاظ عملیاتی مشابه حمله 25 فروردین ایران به اسرائیل، اما احتمالاً در مقیاس بزرگتر انجام میشه و به علاوه حزب الله لبنان هم در اجرای اون نقش خواهد داشت. به گفته مقامات تدابیر لازم برای پاسخ به کشتن اسماعیل هنیه انجام شده و اجرا خواهد شد.